سلام دوستان، به کانال ذهن خلاق و شاد خوش اومدید. در ویدیو میخواهیم در رابطه با مواد غذایی که باعث ترمیم بدن میشه و همینطور بدن رو از سرطان محافظت میکنه ویدیو رو براتون تهیه کرده ایم. زمانی که مواد داخل سلول های در بدن آسیب میبینند، سلول ها به طور غیر قابل کنترلی رشد میکنند. برخلاف سلول های سالم، سلول های سرطانی مقاوم شده و اساساً غیر آسیب میشن و با سرعت بیشتری در بدن گسترش پیدا کرده و مواد مغذی بدن رو مصرف میکنن و از طریق ذخایر قند در بدن اندام ها رو تضعیف میکنن. در حینی که سلول های سرطانی جهش پیدا میکنن، میتونن تومورهایی رو ایجاد کنن که باعث سرطان در نواحی مختلف بدن مانند روده، کبد، پانکراس یا ریه بشن. به عنوان مثال، سلول‌های سرطانی همچنین میتونن اعصاب، رگ‌های خونی و اندام‌ها رو از بین ببرند و در نهایت بدن رو نابود می‌کنند. اما سوال اینجاست که در وهله اول چه چیزی به DNA و سلول‌ها آسیب می‌رسونه؟ در که این موضوع به ما کمک می‌کنه که اندام‌ها و سلول‌های بدنمون رو به طور طبیعی و نه با داروهای شیمیایی مصون نگه داریم. باید گفت که استفاده از شکر تصفیه شده که اغلب در غذاها اضافه میشه باعث آسیب رادیکال‌های آزاد در سلول‌های میتوکندری و داخل سلول‌ها میشه. همینطور نوع دیگری از قند که خطر ابتلا به سرطان رو افزایش میده، مصرف شربت ذرت با فروکتوز بالاست که در تولید شیرینی‌ها، آب میوه‌ها، نوشیدنی‌ها، سس‌ها و فست‌فودها و حتی شیرین کننده‌های مصنوعی که در نوشابه‌های رژیمی هم استفاده میشه مصرف میشه. یکی از این قندهای مصنوعی به نام آسپارتام که به گیرنده‌های انسولین در سلول‌ها آسیب می‌رسونن و میتونن منجر به سرطان بشن. همینطور روغن‌های گیاهی تصفیه شده به همراه غلات فرآورده شده و آرد نیز باعث سرطان میشه، زیرا این روغن ها آنتی اکسیدان ها رو تحلیل کرده و خطر آسیب دی ان ای رو افزایش میدن. همچنین آفتکش های شیمیایی و کشنده های علف های هست که برای رشد محصولات استفاده میشه همراه با سیگار کشیدن، الکل و سایر آلاینده هایی که تنفس میکنیم برای سلول ها مضر هستند. اما برعکس، غذاهای طبیعی حاوی خواص درمانی هستند که از سرطان شدن بدن جلوگیری می‌کنند. در این ویدیو با چند مواد غذایی که به پیشگیری و مبارزه با سرطان در سطح سلولی کمک می‌کنند آشنا خواهیم شد. از این مواد سیر خام می‌باشه. سیر خام له شده به طور منظم میتونه به جلوگیری از رشد سلول‌های سرطانی در بدن کمک بکنه. سیر حاوی مواد شیمیایی طبیعی مانند آلیسون و گوگرده که فعالیت آنتی اکسیدانی رو در بدن افزایش میده و همینطور سیر از سلول‌های میتوکندری و DNA بدن در برابر آسیب‌های مختلف محافظت میکنه. مواد آلیسون موجود در سیر باعث میشه سلول‌های سرطانی موجود در بدن خودشون رو نابود کنند. البته باید توجه کرد که له کردن سیر بسیار مهمه، زیرا انجام این کار آلیسون رو فعال میکنه و حتما سیر رو باید به صورت خام مصرف کرد، زیرا حرارت میتونه این ترکیب ظریف رو از بین ببره. همینطور یک غذای باور نکردنی برای پیشگیری و محافظت در برابر سرطان یعنی جوانه کلم بروکلی است. جوانه کلم بروکلی سبز که باید در عرض 2 تا 3 روز مصرف شود، مملو از یک ماده شیمیایی ضد سرطان به نام سولفاروفانه که میتونه باعث خودکشی سلول‌های سرطانی بشه و در این حال سلول‌های دیگر رو هم سالم نگه می‌داره. نکته جالب در مورد جوانه کلم بروکلی اینه که این جوانه حاوی مواد سولفاروفانه و 100 برابر بیشتر از کلم بروکلی رشد یافته است. مطالعه نشان داده که وقتی که سولفاروفان رو بیشتر مصرف میکنید، کبد آنزیم‌های بیشتری تولید میکنه که سموم و مواد شیمیایی رو در بدن تجزیه میکنه. اگه این سموم در کبد در نشن، میتونن در دراز مدت باعث سرطان در بدن بشن. به راحتی می توانید جوانه بروکلی رو در خانه خودتون سبز کنید. همچنین میتونید از دانه‌های گل کلم، تروبچه، آرگولا یا علف گندم هم استفاده کنید، زیرا این دو سرشار از ترکیبات ضد سرطانی هستند. همینطور توصیه میشه که
اونها رو روی سبزیجات پخته شده خودتون هم بپاشید. زیرا آنزیم‌های داخل معده رو کمک میکنه تا مواد مغذی بیشتری رو از غذاهای پخته شده جذب کنه و همینطور میتونید اونها رو به سادگی در یک سالاد سالم به صورت روزانه مصرف کنید. همینطور مصرف یک مشت کوچک زغالخته هر روز برای بهبودی سلامت کلی و تقویت سیستم ایمنی بدن خودتون مصرف کنید. زغالخته و سایر انواع توت‌ها حاوی رنگدانه‌های گیاهی به نام آنتوسیانینه که به اونها رنگ سیاه یا بنفش میده. آنتوسیانین‌ها آنتی‌اکسیدان‌های قوی هستند و از سلول‌ها در برابر آسیب رادیکال‌های آزاد که از قند، غذاهای ناسالم، روغن‌های گیاهی و سایر مواد زائد سمی که به طور منظم مصرف میشه محافظت می‌کنه. همینطور سایر انواع توت‌های ضد سرطان عبارتند از شاتوت، فرنگی و انواع بلوبری و زرشک هم که میتونید اون رو به صورت میوه و یا هم به صورت پودر تهیه و مصرف کنید. همینطور کلم ترش نوعی کلم تخمیر شده است و اغلب در کشور آلمان بیشتر مصرف میشه. یکی از غنی‌ترین منابع ویتامین سی در جهانه. یه فنجان کلم ترش حاوی 700 میلی گرم ویتامین سیه که 8 برابر حداقل نیاز روزانه است. سرطان اغلب مناطقی از التهاب و تورم در بدن گسترش پیدا میکنه که در اون بافتا ملتهب هستن. با این حال ویتامین سی به کاهش این التهاب و حذف رادیکال های آزاد در خون کمک میکنه. سعی کنید کلم ترش رو 3 بار در هفته میل کنید. کلم ترش سرشار از موادی به نام پریبیوتیک و پروبیوتیک ها هستند که سرشار از باکتری های مفیدن که به تغذیه سلول های روده بزرگ کمک می کنند و از رشد پولیپ، تومور و سرطان روده جلوگیری می کنه. دیگر غذاهای تخمیری که می توان نام برد مانند ماست یونانی، کیمچی، میسو و کفیر می باشند. همینطور سبزیجات چلیپ هایی نقش مهمی دارند. بسیاری از افراد سالها با خوردن غذاهای ناسالم، شکر و حتی الکل به بدن خود آسیب می‌رسونن و به مرور زمان این باعث میشه که سموم در داخل استخونها، کبد، بافتا و سایر اندامها تجمع پیدا کنه که میتونه خطر ابتلا به سرطان رو در آینده افزایش بده. خوشبختانه میتوان با خوردن مقدار زیادی سبزیجات ارگانیک چلیپ‌هایی به بدن کمک کنیم تا این سموم سرطانزا حذف بشه. نمونه‌های خوب این سبزی‌ها عبارتند از کلم پیچ، کلم، گل کلم، کلم بروکسل، کلم بروکلی، چغندر، آرگولا و شاهی آبی هستند. همینطور ویتامین بی و منیزیم و مواد مغذی به آنزیم‌های کبدی کمک شایانی می‌کنه تا سموم رو به ذرات محلول در آب بی‌خطر تجزیه بکنه که بعداً از طریق ادرار دفع میشه. این دقیقاً همون چیزی است که متخصصان این مرحله رو فاز 1 و فاز 2 سمزدایی می‌نامند. اطمینان حاصل کنید که سبزیجات خودتون رو زیاد نپزید. با این حال میتونید اونها رو به آرامی بخارپز کنید. اما بهتره که این سبزیجات رو در سالاد یا سبزیجات دیگری مانند گوجه فرنگی، پیاز شیرین و غیره مصرف کنید. یکی از مواد پرقدرت دیگه دانه‌های کاکائو شکلات تیره است که باید بدون قند مصرف بشه. این دانه‌های کاکائو سرشار از آنتی اکسیدان‌ها و مواد مغذی گیاهی مانند اسید کلروژنیک هستند که نشون داده شده از سرطان در بدن جلوگیری می‌کنند. شکلات در واقع حاوی فلاونوئیدهای بیشتری نسبت به بلوبری و شاتوت هستند. با این حال مطمئن بشید که یک شکلات تلخ ارگانیک با درصد بالا، حداقل 70% مواد جامد کاکائو انتخاب بکنید و مطمئن کورتیزول در واقع هورمون استرس که اگه کنترل نشه چون باعث افزایش وزن در بدن بشه. همینطور از مواد دیگه میتوان از روغن سیاه دانه، جلبرگی قرمز، افسنتین شیرین، دانه کدو تنبل، زنجبیل، کرفس و گردو نام برد که راه‌های دیگری برای پیشگیری و مبارزه با سرطانه. همینطور چند نکته مهم وجود داره و اولش اینه که در سبک زندگی خودتون میتونید تغییراتی رو انجام بدید برای محافظت و بهبود سلول‌ها. به عنوان مثال ناشتا بودن به مدت 48 ساعت یا بیشتر توسط بسیاری از بیماران به طور دوره‌ای برای معکوس کردن سرطان استفاده میشه.
هنگام ناشتا بودن موادی به نام IGF که یک گلوکوزه همراه با انسولین و سایر عوامل رشد سرطان کاهش پیدا می‌کنند که به بدن کمک می‌کنه تا سلول‌های سرطانی بهبود یافته و از بین برن. همینطور شروع به خوردن غذاهای غنی از فیبر محلول مانند دانه چیا کنید. فیبر محلول میکروب‌های مفیدی هستند که در روده زندگی می‌کنند. تقویت این میکروب‌ها می‌تونه میزان بوتیرات رو در بدن افزایش بده و موجب میشه التهاب در سراسر بدن کاهش پیدا بکنه و آنتی اکسیدان ها رو پایین بیاره که در نتیجه از آسیب دی ان ای در سلول ها و میتوکندری جلوگیری میکنه. کاهش و حذف گوشت های فرآورده شده مانند سوسیس و کالباس و غیره از رژیم غذایی خود کمک بزرگی به سلامتی بدنه. از خوردن غذاهای پخته شده در روغنهای نباتی خودداری کنید و قند رو از بدن خودتون خارج کنید. انجام این کار به جلوگیری از آسیب رادیکالهای آزاد در داخل سلولها کمک میکنه. همینطور مورد بعدی اینه که بدن رو با حداقل 1 لیتر آب معدنی در روز هیدراته نگه دارید. از آب لوله کشی که میتونه حاوی مختل کننده های هورمونی بشه خودداری کنید. همچنین میتونید پودر سیدرات پتاسیم رو به آب خود اضافه کنید که به بهبود عملکرد سلول ها و حذف قند اضافی از خون کمک میکنه. همینطور مطمئن بشید مصرف لیمو، روغن کریل، مخمر کلم ترش، گوشت گاو تغذیه شده با علف رو در رژیم غذایی خودتون قرار بدید. و سخن آخر اینه حداقل 2 بار در هفته به مدت 20 دقیقه ورزش کنید. این کار میزان اکسیژن خون رو 10 تا 20 برابر بیشتر از سلولهای سرطانی افزایش میده. هر زمان که میتونید در بیرون ورزش کنید، زیرا نور مادون قرمز خورشید ملاتونین که یک آنتی اکسیدان قوی میباشد رو افزایش میده و حتما مطمئن شوید که سیگار رو ترک کنید. دوستان شما تشکر میکنیم که تا پایان این ویدیو با ما بودید. لطفا این ویدیو رو لایک کنید، اونو با دیگران به اشتراک بگذارید و همینطور عضو کانال ما بشید و خوشحال میشیم که کامنت ها و تجربیات خودتون رو در پایین این ویدیو برامون بنویسید. همینطور فراموش نکنید گزینه زنگوله رو فعال کنید تا اولین کسی باشید که ویدیوهای ما رو دریافت و تماشا میکنید. امیدواریم که همیشه شاد و سلامت باشید.